بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العلي العظیم. جمهوری اسلامی ایران ضمن ارج نهادن به این همراهی صمیمانه از خداوند متعال برای همه ملت‌ها، دولت‌ها و رهبران حاضر در این مراسم عزت، سربلندی، امنیت، صلح و توفیق روزافزون مسئلت می‌نماید و امیدوار است این همدلی و احترام متقابل زمینه ساز گسترش بیش از پیش روابط دوستانه، همکاری‌های سازنده و تحکیم پیوندهای میان ملت‌ها باشد. حضور جناب آقای دکتر زیاد نخاله دبیر کل محترم جنبش جهاد اسلامی فلسطین برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العلي العظیم. جمهوری اسلامی ایران ضمن ارج نهادن به این همراهی صمیمانه از خداوند متعال برای همه ملت‌ها، دولت‌ها و رهبران حاضر در این مراسم عزت، سربلندی، امنیت، صلح و توفیق روزافزون مسئلت می‌نماید و امیدوار است این همدلی و احترام متقابل زمینه ساز گسترش بیش از پیش روابط دوستانه، همکاری‌های سازنده و تحکیم پیوندهای میان ملت‌ها باشد.
حضور جناب آقای دکتر زیاد نخاله دبیر کل محترم جنبش جهاد اسلامی فلسطین برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد رسول الله والذین معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله العلي العظيم. جمهوری اسلامی ایران ضمن ارج نهادن به این همراهی صمیمانه از خداوند متعال برای همه ملت‌ها، دولت‌ها و رهبران حاضر در این مراسم عزت، سربلندی، امنیت، صلح و توفیق روزافزون مسئلت می‌نماید و امیدوار است این همدلی و احترام متقابل زمینه ساز گسترش بیش از پیش روابط دوستانه، همکاری‌های سازنده و تحکیم پیوندهای میان ملت‌ها باشد. حضور جناب آقای دکتر زیاد نخاله دبیر کل محترم جنبش جهاد اسلامی فلسطین برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی. حضور جناب آقای دکتر زیاد نخاله دبیر کل محترم جنبش جهاد اسلامی فلسطین برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی.